بار باران قسمت 11 هم. زوزه باد میون زوزه وحشتناک گرگ ها، صدای مکرر واق واق سگ ها، صدای بلند رعد و برق، شرشر بارون و برخورد قطراتش با سقف شیروانی خونه، یک حوض قدیمی و گلدونای شکسته، دیوار و سقف و پله های فرسوده و اشکال و خطوط کج و موجی که روی دیوارها و ستون خونه کشیده شده بود. تمومش به ترسم دامن می زد و من رو یاد صحنه هایی می انداخت که دوست نداشتم حتی ثانیه ای به اون زمان برگردم و یادآور لحظات نحسش باشم. آنیل روبروی یکی از درها ایستاد. شیشه هاش رو کاملا ریخته بود و با پلاستیک زخیمی پوشیده شده بود. با پا ضربه محکمی بهش زد. در با صدای بلندی از هم باز شد. داخلش تاریک بود. نور چراغ رو تو درگاه انداخت و با احتیاط قدم برداشت. زانوهام میلرزید. ترس هم یک غریزه است که ناخودآگاه به سراغت میاد. من هم از این قاعده مستثنا نبودم. دست خودم نبود. بوی نا و خاک و کهنگی هممون رو به سرفه انداخت. سارا، چه بوی بدی میاد. وسط اون اتاق تاریک که یه گوشه از سقفش هم ریخته بود بلا تکلیف ایستاده بودیم. آنیل نور چراغ رو اطراف چرخوند. روی دیوارها همان خط و نوشته ها دیده میشد، به علاوه چند تا مجسمه سیاه رنگ روی تاخچه. باد شدید بود و محکم به در چوبی برخورد می کرد. سر و صداش زیاد بود و آنیل هم که پی به ترسمون برده بود محکم بستش و قفلشو زد. نصرن دستش رو تاخچه چوبی کشید. چند تا شمع اونجا بود. اونها رو برداشت و توی دستش چرخوند. خیس نیستن. میشه روشنشون کرد. آنیل از تو پاکتی که دستش بود یه چیزی شبیه به فندک در آورد و داد دست نصرن. سه تا شمع بیشتر نبود. روشنشون کرد و گذاشتشون کنار تاخچه و یک حباب شیشه‌ای که گوشش شکسته بود رو گذاشت روشون تا باد اونها رو خاموش نکنه. نسترن، شاید این بارون تا صبح بند نیاد. اینجا هم که بدتر از بیرونه. آنیل، شاید بند نیاد ولی کمتر میشه. من و نگار محو اون نوشته هایی بودیم که به لاتین روی دیوار نوشته شده بود. نگار، خطش جوریه که نمیتونم بخونم. سارا، تو که زبانت خوبه. نگار، گفتم که نمیشه خوند، کج و کوله است. آنیل، یه چیزو همین اول کار بدونید. بد نیست توی این خونه نه به چیزی دقیق شید و نه در بارشون کنجکاوی کنید. من که تا اون موقع روی زبونم بود این سوالو بپرسم آخر هم طاقت نیاوردم و در حالی که صورتم سمت اون نوشته ها بود گفتم این خونه یه جورای عجب و غریبه. اینو توی نظر هم میشه فهمید ولی آخه چرا؟ برگشتم و نگاهش کردم. صورتش رو به من بود. آروم گفت چیه این خونه رو خاص کرده؟ این نوشته ها؟ یا همون موقع صدای تقی از بیرون اومد، مثل یک جسم آهنی که یکی محکم بهش ضربه بزنه و بندازتش زمین. سارا جیغ کشید و نگار جلوی دهنش رو محکم چسبید. وسط اتاق ایستاده بودم و با چشمای گرد شده زل زده بودم به در که سایه درخت ها روش افتاده بود و بادی که زوزه کشان از لای درز پلاستیک ها می اومد تو و واقعا حس بدی بود. حسی بد و دلهره آور. صدای رعد و برق و سایه ای که همزمان از جلوی در رد شد این بار تاب و توانم و ازم گرفت و من هم بلند جیغ کشیدم و چشمامو محکم بستم. وای خدا، دارم میمیرم. قلبم به چه تندی میزد. سارا که به گریه افتاده بود گفت بچه ها اون سایه چی بود؟ آنیل سریع رفت پشت پنجره و بیرون رو نگاه کرد. رعد و برق که میزد بیرون روشن میشد ولی فقط واسه یک لحظه. آنیل، اینجا چیزی نیست. سایه درخت ها بود افتاده رو در. باز همون صدا ولی این بار بلندتر، تا جایی که هممون جز آنیل جیغ کشیدیم و عقب رفتیم. آنیل که انگار از صدای جیغ های پی در پی ما عصبانی شده بود گفت گفتم جیغ نکشید، صدا از تو حیات نیست، حتما پشت ساختمونه. نسترن توی این بارون
گربه و هر جک و جونور دیگه ای هم که نمیتونه باشه، اون سایه یک آدم بود، من مطمئنم. نگار، منم همینطور مطمئنم که آدم بود، ولی خیلی سریع دوید اون طرف. آنیل که از پنجره بیرون رو میپایید گفت من میرم یه سر گوشی آب بدم ببینم چه خبره، و جلوی در برگشت و رو به ما گفت همینجا باشید، هر صدایی هم شنیدید تأکید میکنم هر صدایی، به هیچ وجه بیرون نمیاین. زبونم به کار افتاد، میترسیدم جون اون هم به خطر بیفته. ما اینجا تنها توی این اوضاع و احوال، اون چه گناهی داشت؟ و ولی خطرناکه، اگه یکی اون پشت باشه چی؟ اگه که سکوت کردم، زبونم نمیچرخید اونی که میخواستم و بهش بگم. خندید، نگاهش تو چشام بود، با آرامش گفت هیچ اتفاقی نمیفته، هر کی هم که باشه میتونم از پسش بر بیام، فقط یادتون نره که چی گفتم. نگاه کوتاهی به همون انداخت و بی معطلی از در بیرون رفت. کسی جرأت نداشت بره جلو و قفل در رو بزنه. دست نسترن رو گرفتم. نسترن حس بدی دارم. نسترن دستم رو فشرد. منم. نکنه. نگام کرد. نکنه چی؟ آب دهنم رو قورت دادم و با تردید گفتم بنیامین. و اون به همین راحتی دست بردار نیست. دیدی که با چه آدمایی میگرده؟ نسترن رنگ پریده و لرزون دستم رو فشار داد. معلوم بود ترسیده و با لبخند کم جونی روی لب سعی داشت اون رو مخفی کنه. نسترن، نه نگران نباش، کاری ازش بر نمیاد. اما میترسم با اون حرفهایی که بهش زدیم بخواد یه جوری زهرشو بهمون بریزه. با بغض ادامه دادم اون آدم روانیه. نسترن، این وسط آنیل و بقیه هم به پای ما میسوزن. تو نگاه خیس هم زل زد، عشق توی چشمانش حلقه بسته بود، لبش تکان میخورد. خواست چیزی بگه که صدای فریاد یک نفر از پشت ساختمون و بعد از اون صدای شکستن شیشه از بیرون با صدای جیغ آمیخته به وحشت ما گره خورد. نسترن دوید سمت در و قفلشو زد. رفتیم طرف پنجره. صدای بلند گریه سارا حس تشویش رو تو دلم بیشتر میکرد. بیرون تاریک بود، صدای رعد و برق لحظه ای قطع نمیشد. بیرون کسی نبود، حتی اون سایه. نسترن که به نفس افتاده بود گفت من میرم بیرون ببینم چه خبره. دستشو محکم چسبیدم. نه نسترن، مگه دیوونه شدی؟ نگار با صدای مرتعش و گرفته ای گفت زده به سرت؟ مگه صداها رو نمیشنوی؟ و با بغض گفت من مطمئنم اون یارو یه بلایی سر آنیلو برده. صدای داد اون بود. اشک صورتم رو خیس کرده بود. خدایا خودت به فریادمون برس. نسترن، دست رو دست بذاریم که چی بشه؟ یک نفر مثل یه سایه تند از جلوی پنجره رد شد و ما که متوجهش شده بودیم جوری جیغ کشیدیم که لرزش پرده گوشم رو خیلی راحت احساس کردم. گلوم آتیش گرفته بود. لرزون و شمرده چند قدم رفتیم عقب، ولی چشم از آن پنجره و شیشه یه ترک خوردش بر نمی داشتیم. سارا به تته پته افتاده بود. شما هم دیدید؟ نسترن، مرد بود، من دیدمش. حق زد و تو صورتش نگاه کردم. چشماش از حدقه زده بود بیرون. نسترن، نسترن خوبی؟ تکرار کرد. من دیدمش، مرد بود، ولی داد زدم. ولی چی نسترن؟ نسترن داری میلرزی؟ نسترن؟ نسترن نفسش بالا نمی اومد. رنگش به سفیدی می زد و فقط زیر لب یه چیز رو تکرار می کرد. صورتش، نگار، بسم الله الرحمن الرحیم. سارا چی؟ نگار وحشت زده گفت شاید جن باشه. سارا ببند دهنتو، چرا بی خود جو میدی؟ نمیبینی حالمونو؟ نگار نه به قرآن، راست میگم. از مادر بزرگم شنیده بودم که تو خونه های قدیمی زندگی میکنن، لابد از اینکه ما اینجاییم عصبانی شدن، حالا میخوان دخلمونو بیارن. سارا جیغ خفیفی کشید و چشماشو بست. به روح و اینجور چیزا اعتقاد نداشتم، ولی به جن، با اینکه از موجودیتش چیزی نمیدونستم، ولی بی اعتقاد هم نبودم. عقیدم این بود اگر وجود نداشت خداوند تو قرآن ازش اسمی نمی برد، پس حتما وجود داره.
اما اینکه اینجا خونشون باشه نمیدونم چرا، ولی اصلا تو کتم نمیرفت. نسرن رو زمین زانو زد، دورش کردیم، بلند صداش زدیم. چشماش نیمه باز بود. نسترن خواهری، الهی قربونت برم، چی شدی؟ نسترن عزیزم چشماتو باز کن. نسترن جون سگل، تو رو خدا چشماتو باز کن. نگار نسترن جون چی شده آخه؟ مگه چی دیدی؟ نسترن داری میترسونیمون. یهو یکی محکم به در ضربه زد. نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و جیغ نکشم. هر سه برگشتیم سمت در. همون سایه با پاش محکم به در لگد می زد. نگار جیغ کشید. بچه ها داره درو میشکنه. الان میاد تو. سارا که از بس جیغ کشیده بود، صداش بمو گرفته شده بود، میونه هق هق گفت یا پنجتن، بچه ها نفسم بالا نمیاد، دارم میمیرم. وای خدا، چشمانش از کاسه زده بود بیرون، خسخس میکرد و قفسه سینش به شدت بالا و پایین میشد. یه چشمم به در بود و یه چشمم به سارا. وحشت زده زل زده بودم به در. نگار بدتر از اون بود و من که زانوهام کنار نسترن خم شده بود و قلبم کم مونده بود سینم را بشکافه و بیرون بزنه. نا نداشتم گریه کنم یا حتی جیغ بکشم. در تاق به تاق باز شد. باد که خودش رو پشت در حبس کرده بود با باز شدن در به داخل وزید و شدتش به قدری زیاد بود که شمع‌ها رو خاموش کرد. همه جای اون اتاق متروکه تو تاریکی فرو رفت. نگار جیغ کشید. سارا توان ایستادن نداشت. نسترن بیهوش شده بود و نگار می لرزید و من چیزی تا مردنم نمونده بود. خدایا چیزی تا قبض روح شدنم نمونده. اون سایه که حالا جسمی شده بود تو درگاه اتاق و تصویرش از جنس همین تاریکی بود. قدم بلندی به داخل برداشت. نگاه هم هیچ کجا رو نمی دید جز اندام چهارشونه اون سایه و صدای خورخوری که ازش به گوش می رسید مثل خورناس، مثل کسی که از شدت خشم و عصبانیت صدای نفس کشیدنش به خورناس تبدیل بشه. قدم دومو به طرفم برداشت و من عجیب حس می کردم که هیچ چیز از اطرافم نمی فهمم. فقط اون، فقط احساس ترس، وحشت، اون بود و این حس کشنده توی تاریکی محض. وجود یک سایه مقابل نور کمسویی از درگاه اتاق به داخل. جلوتر که اومد متوجه دستاش شدم. یک خنجر درست تو دست راستش. توی اون تاریکی واضح نمی دیدم، ولی سرش خیس بود که چند قطره از اون خیسی سرش روی زمین چکید. اینو که از سایه اون قطره ها روی زمین فهمیدم. باد وزید و بوی تند خون رو به مشامم رسوند. خون، یک خنجر خونی تو دستای این مرد. گردنم خشک شده بود. توان این رو نداشتم که سرمو بچرخونم و به بچه ها نگاه کنم. چرا گوش هام هیچ صدایی رو جز صدای زوزه باد و خورناس پی در پی اون مرد نمیشنوه؟ چرا صدای بچه ها نمیاد؟ چرا چیزی نمیگم؟ چرا نگار جیغ نمیکشه و سارا گریه نمیکنه؟ نسترن خواهرم بیهوشه. چرا نمیتونم نگاهم و از این جسم تاریک و خنجر منفورش بگیرم؟ خدایا صدامو میشنوی؟ کمکم کن. چشمامو بستم. راهی نداشتم، قدرت حرکت نداشتم، مقابله که جای خود داشت. طبق عادتی که از بچگی موقع ترس بهم دست میداد و با خدا توی دلم حرف میزدم، موقعی که از زور بی پناهی به کنج تاریک اتاقم توی شب بارونی پناه میبردم و چشمامو میبستم و گوشامو میگرفتم تا صدای غرغرای مامانو نشنوم و درونم رو پر میکردم از نجوا و اسم زیبای خدا، خدایی که الان توی همین لحظه وجودش را بیشتر از هر زمانی حس می کردم. با هر قدم که اون مرد به طرفم بر می داشت و من حتی با چشمای بسته هم صدای قدمهاشو می شنیدم، با خودم تند و بی وقفه نام مقدس و آرامش دهنده قلب بی پناهان و خسته دلان رو از ته دل صدا می زدم. خدایا مرا شرح پریشانی چه حاجت که بر حال پریشانم گواهی. چشمام سنگین بود و می سوخت.
جونی نداشتم که بخوام باز نگهشون دارم. صداهای مختلفی توی سرم می پیچید. از بین اونها فقط صدای نسترن رو تشخیص دادم، ولی به وضوح متوجه نبودم که چی داره میگه. جملاتش، صدای گریه هاش، همه و همه توی سرم انعکاس داشت و پشت سر هم تکرار میشد. شدت نور رو از پشت پلکای بستم احساس کردم. اون نور پشت پلکام باعث شد چشمام رو جمع کنم و بخوام که بازشون کنم، اما همه چیز تار بود. نگاهم به سقف و گوشام پر شده بود از صدای حرکت چرخهای برانکاری که بی حرکت روی اون افتاده بودم. با چند بار باز و بسته کردن چشمام دیدم بهتر شد و حالا واضح همه چیز رو می دیدم. گردنم درد می کرد، راحت نمی تونستم تکونش بدم. صدای نسترن که میونه گریه زوغ زده شده بود رو شنیدم. الهی قربونت برم خواهری، منو ببین، منو ببین، بگو حالت خوبه؟ سگل عزیزم، لبامو تکون دادم، اسمشو صدا زدم، ولی آنقدر آروم که حتی خودم به سختی شنیدم. خانم شما بیرون باشید، نسترن. ولی خواهرم، میبینید که حالشون خوبه، بیرون منتظر باشید. و چند لحظه بعد صدای همون مرد. سرمو تا جایی که میتونستم کچ کردم. دردم گرفت و اخمامو کشیدم تو هم. خانم پویان، حالتون خوبه؟ سرمو به سختی تکون دادم. احساس درد یا سرگیجه و حالت تهوع ندارید؟ زمزمه کردم. گردنم درد میکنه. مشکلی نیست، درد گردنتون ناشی از تنش‌های عصبیه، تا چند ساعت آینده برطرف میشه. حالت تهوع ندارید؟ نه، فقط میخوام خواهرمو ببینم. دکتر که مردی تقریباً 45 ساله با موهای جوگندمی بود، بعد از معاینه با دقت چیزهایی رو روی کاغذ که تو دستش بود یادداشت کرد. برگر و داد پرستار رو گفت تزریقاتش رو انجام بدید. پرستار: چشم آقای دکتر. دکتر نیم نگاهی به من انداخت و خواست از در بره بیرون که صداش زدم. بین راه برگشت و منتظر نگاهم کرد. کی مرخص میشم؟ لبخند کمرنگی روی لباش نشست. نگران مرخص شدنت نباش دخترم، فعلا استراحت کن، بدنت خیلی ضعیفه. از در که رفت بیرون، پرستار هم پشت سرش رفت. نگاهم هنوز روی در بود که بعد از چند لحظه باز شد و نسترن با چشمان اشک‌آلود وارد اتاق شد. با دیدنم لباش به لبخند از هم باز شد. با سه قدم بلند خودشو به من رسوند. کنار تختم و دستم رو گرفت. سگل حالت خوبه؟ با خنده کمجونی نگاهش کردم و گفتم خوبم. از یادآوری اتفاقاتی که برامون افتاده بود ابروهامو کشیدم تو هم و با لحنی نگران ادامه دادم. تا جایی که یادم میاد تو بیهوشی بودی، الان حالت خوبه؟ با همون لبخند و بغضی که چونه خوش فرمش را میلرزوند سرشو تکون داد. خوبم، چیزیم نیست. بچه ها کجان؟ حالشون چطوره؟ اونا هم خوبن، فقط سارا حالش بد شده بود که الان نگار زنگ زد بهم، گفت بهتره. الان کجان؟ اداره آگاهی. ما هم. پرستار در رو باز کرد و وارد اتاق شد. میز چرخداری که روش سرم و آمپول و چند جور قرص بود رو به سمت تخت هدایت کرد. بعد از اینکه کارش تموم شد و سرمو تزریق کرد، ازم پرسید که به چیزی احتیاج ندارم. فقط سرمو تکون دادم، به صورتم لبخند زد و از اتاق بیرون رفت. نسترن کنارم روی تخت نشست. هنوز دستم تو دستش بود. نسترن: هیچ، یادم نیست اون مرد در رو باز کرد و اومد تو اتاق. دستش یه خنجر خونی بود. جلوم که ایستاد چشمامو بستم و تو دلم داشتم با خدا حرف می زدم و ازش می خواستم کمکم کنه. دیگه بعدش رو یادم نیست، هیچ یادم نمیاد. فشار کمی به دستم آورد و سرشو تکون داد. من اون موقع هوش بودم، ولی نمیتونستم بلنشم. از بس که ترسیده بودم نا نداشتم رو پاهم باشم. صورتش از یادآوری اون صحنه جمع شده بود. ادامه داد: اون مرد صورت کریهی داشت.
یا همچین چیزی رو ندیده بودم. انگار که صورتش به طرز فجیعی سوخته باشه، حتی انگار که لب و بینیش کامل از بین رفته بود. نمیخوام بیشتر از این توضیح بدم، چون دکترت گفته تشویش و نگرانی وسط خوب نیست. اون مرد تو اتاق بود که بیهوش شدی. سارا از حال رفته بود و نگار بلند گریه میکرد، ولی من از دیدن هیکل چارشونه و صورت زشتش لال شده بودم. هرچی زور میزدم که صدام در بیاد و داد بزنم ازت فاصله بگیره، توانم و بیشتر از دست داده بودم. آنقدر که به خودم فشار آوردم چشمام آتیش گرفته بود، از حد معمول بازتر شده بود. حس میکردم دارم خفه میشم. اصلا یه حال عجیبی داشتم. آب دهنشو قورت داد، به نقطه نامعلومی روی ملحفه سفیدی که روم کشیده بودند خیره شد و ادامه داد: تو تازه از هوش رفته بودی و اون مرد فقط یک قدم باهات فاصله داشت که از بیرون صدای شلیک گلوله اومد. نفهمیدم چی شد سگل، به خدا نفهمیدم. باورت نمیشه اون مرد به محض شنیدن صدا چطور خودشو از داخل اتاق پرت کرد بیرون، اونقدر سریع که خشکم زده بود و حواسم به صدای شلیک نبود. محو گفته هایش شده بودم و اشتیاقم برای دونستن ادامه حرفاش قابل وصف نبود. نسترن تو چشام نگاه کرد و با لحن محزون و گرفته‌ای گفت: آنیل چاقو خورده. از پشت بهش ضربه زدن. دکتران میگن خون زیادی از دست داده. الان تو اتاق عمله، مثل اینکه پلیسا رو هم خبر کرده بود، ولی نمیدونم چطوری، شاید با موبایلش، نمیدونم، ولی حالش اصلا خوب نیست. ما تو مبهوت جلوی دهنمو گرفتم. خدایا باورم نمیشه. پس اون خنجر خونی تو دستای نفرت انگیز اون مرد بغضم گرفت. نمیدونم چرا، ولی ناخودآگاه چهره مهربون و آروم آنیل پیش چشمام تداعی شد. از هر جوشش از قطره‌های زلال اشک توی چشمام تصویرش تار میشد. اما حرکت جالب اون شبش که سجادش رو بهم داد تا روش نماز بخونم، موقعی که خواستم سجادش رو بهش برگردونم و نگاه خاص همراه با شرمش توی صورتم، مخصوصا چشمام، این که سعی داشت نگام نکنه ولی انگار دست خودش نبود. اون شب توی مهمونی این که جونم رو نجات داد، با این که جون خودشم تو خطر بود، تمام اون لحظات مثل پرده فیلم از جلوی چشمام رد شد. به خودم که اومدم صورتم خیس بود، بغض توی گلوم گیر کرده بود، وضعیتم میکرد. نمیتونستم قورتش بدم، نباریختن چند قطره اشک خودم رو راحت کنم. انگار اشکام هم قادر نبودند اون بغض لعنتی رو بشکنند. نگاه خیره این اثرن تو چشمای نمناکم بود. بالاخره طاقتم رو از دست دادم. صدای هق هقم بلند شد، فقط هق هق بود و ناله ای که روشونه های نسترن خالیش کردم. گردنم دیگه درد نمی کرد. نسترن پشتم رو نوازش داد. ازم می خواست آروم باشم، ولی چرا نمی تونم؟ چرا احساس می کنم دلم آتیش گرفته؟ چرا نمی تونم این تپش های نامنظم رو درک کنم؟ نسترن، سگل، تو رو خدا آروم باش، تازه داره حالت بهتر میشه. با خودت این کار رو نکن. روشونش هق می زدم. نسترن، اگر اون چیزیش بشه من خودمو نمی بخشم. اون به خاطر نجات جون ما خودشو به خطر انداخت. نسترن، خودخوری نکن سگل، این وسط اگه کسی مقصر باشه اون منم. منی که مثل همیشه با خودخواهیام همه رو تو درد سر انداختم. اگه یه حرف آنیل رو گوش کرده بودم و برگشته بودیم، هیچ کدوم از این اتفاقا نمی افتاد. تقصیر من بود سگل، نه تو. از تو بغلش بیرون اومدم، تو صورتش نگاه کردم، اونم بی صدا گریه می کرد. حس پشیمونی تو چشماش موج می زد. آب دهنم رو برای هزارمین بار قورت دادم تا از شر اون بغض خلاص شم، اما نشد. لعنتی، با این کارم سنگین تر شد. حالش خوب میشه. نگاهم کرد، بسه گفتن چیزی که سر زبونش بود تردید داشت. آروم سرشو تکون داد و با لبخندی که مصنوعی بودنش کاملا مشهود بود زمزمه بار گفت: انشالله توکلمون به خداست. آنیل ورزشکاره، حتما میتونه مقاومت کنه.
توکل تنها کاری که توی همچین موقعیتی از دستمون برمی اومد. به صورتم دست کشیدم. گریم به حق زدنهای ریزی تبدیل شده بود. به صورت گرفته نسترن نگاه کردم. نگاه های کوتاه و عجیبی به هم می انداختیم و با استراب خاصی انگشتای دستشو به بازی گرفته بودم. نسترن سرشو بلند کرد و زر زد تو چشام. تردیدی توی نگاهش بیداد می کرد. دماغمو بالا کشیدم و گفتم چی شده؟ چی می خوای بگی؟ نسترن منمن کنان از کنارم بلند شد و گفت نه هیچی. سرومت تموم شده، برم به پرستار بگم که پریدم میان حرفش. دستش که از تو دستم رها شده بود رو گرفتم. تا نگی چی شده و این تردید تو چشمات از چیه نمیذارم پا تو از این در بیرون بذاری. بگو چی شده. نمیدونم چرا ولی دلشوره گرفته بودم. کمی تو چشمام خیره موند. آروم اومد جلو و کنارم نشست. لبای خشک شده از استرسش رو با سر زبونش تر کرد. اون مرد چی؟ نسترن چشماشو ریز کرد و آروم و شمرده گفت بنیامین یه خالکوبی شبیه اسکلت رو مچ دست راستش داشت که اسمش رو خالکوبی شده بود، یادته؟ خب چطور مگه؟ نسترن وقتی رسید جلوت یه چراغ قوه از تو جیبش در آورد و روشنش کرد. دیدم که چشاتو بستی و داری زیر لب یه چیزایی رو زمزمه میکنی. نور که اطراف رو روشن کرد دوباره صورتشو دیدم و از اون جایی که زبونم بند اومده بود و نمیتونستم جیغ بزنم فقط تموم تلاشمو کردم که نگاش نکنم، ولی نمیتونستم چشم از اون خنجر بردارم. محکم تو دستش گرفته بود و فشارش میداد. مکس کرد و لرزون گفت من اون خالکوبی و روی مچ دستش دیدم، همون اسکلت بود و اسم بنیامین وسطش که به لاتین هک شده بود. سوگر همون خالکوبی بود. حتی توی اون نور کم تونستم تشخیص بدم. مو نمی زد. آب دهنم رو با ترس قورت دادم. چشمام تا آخرین حد ممکن گشاد شده بود. لبهای سردم روی هم می لرزیدند. نمی دونستم چی می خوام بگم. گیج و منگ فقط به نسترن زل زده بودم. متوجه رنگ پریدم شد و دستم رو محکم فشار داد. خودشو کشید جلو و صورتم رو با دستاش آب گرفت و پشت سر هم گفت سگل، سگل عزیزم، هیچی نیست، آروم باش، به قرآن حدس زدم، فقط حدس بود. سگل، اون دستم که سرم بهش بست نبود و گذاشتم رو دستش، دستای جفتمون سرد بود. شوک بودم، مثل اینکه برق به تنم بست کرده باشن. با بغض گفتم نسترن، اون خالکوبی گفتی که دیدیش؟ نسترن داری راستشو میگی؟ مگه نه؟ نسترن بنیامین اون؟ نسترن نرم و آروم گونم و نوازش کرد. تو فقط آروم باش، من همه چیزو برات میگم، باشه؟ سرمو تکون دادم. فقط میخواستم که بگه حالم بد بود، ولی میخواستم که بشنوم. حقیقت هرچی که میخواد باشه، من باید بدونم، حقم بود که بدونم. پرستار اومد تو اتاق و سرمو از دستم باز کرد. گفت که باید استراحت کنم. از نسترن خواست که از اتاق بره بیرون ولی من نذاشتم. با اصرار 5 دقیقه به همون وقت داد و از اتاق بیرون رفت. نسترن بعد از رفتن پرستار رو کرد به هم و گفت وقتی که صدای گلوله اومد ترسید و فرار کرد، ولی من اون خالکوبی رو دیدم. این اتفاق نمیتونه تصادفی باشه، اونم کسی که چشم دیدنمون رو نداره. آخه اون چرا باید این کار رو بکنه؟ چرا میخواست ما رو بکشه؟ نسترن نمیدونم، فرصت نبود بهش فکر کنم، ولی الان که دارم اینا رو برات تعریف میکنم فقط یه حدس میتونم بزنم. مکس کوتاهی کرد و گفت اون روز و یادته با بنیامین دعوامون شد که آنیل همون موقع سر رسید و جلوی بنیامین رو گرفت؟ یادمه. بعدش هم آنیل به تهدید کرد که یه روز جواب این کارتو میدم. به منم گفت از دست من خلاص نمیشی. درست یادم نیست ولی انگار یه همچین چیزی رو گفت. نسترن من تو عصبانیت از ذهنم پرید. بهش گفتم که میدونم تو اون مهمونی بین اون آدم ها بوده. خب تا اینجا یه جورایی مطمئن شدیم که بنیامین با اونا دستش توی کاسه است. خودتم خوب میدونی که چه کارهایی ازشون برمیاد. کشتن آدم ها که واسه شون مثل آب خوردنه.
من میگم شاید، چون از جانب ما که دستش پیشمون رو شده احساس خطر کرده و واسه این که یه وقت جایی درس نکنه و کثافت کاریاشو به گوش بابا و پلیسا نرسونیم، خواسته اینجوری هم تلافی کرده باشه و همین که کلک هممونو بکنه. پایان قسمت 11.